بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین سیما بقیت الله فی الارضین واللعن علی اعدائهم الی یوم الدین. بحث منتهی شد به اشکال محقق عراقی بر شیخ. عده‌ای خواستند راجع به امام پنجم صحبت بشه. این امر توقف داره بر این که اول فاصله ما با اهل ولایت او معین بشه تا بعد نوبت برسه به این که درک کنیم که این حقیقت لا تدرک ولا توصف. تلفظ به این اسم سهله، اما رسیدن به مسمی در نهایت اعضال و اشکاله. اولا کمیت علوم منتشره از اون حضرت، بعد کیفیت و هر دو بحث طاقت فرسایی است. جز یک طبقه خاص اصلاً در حد درک مطلب نیستند. تنها محمد ابن مسلم 16,000 حدیث تلقی کرده که یک حدیثش فقهش حداقل احتیاج به 1 ماه بحث داره. نمونه مطلب اینه: به جابر ابن یزید جعفی فرمود اوصیک به 5، تو را به 5 چیز وصیت می کنم. اول
ان ظلمت فلا تظلم. اگر ظلم به تو شد تو ظلم نکن. حتی به ظالم. عنوان ظلم باید از لوح وجود تو محو بشه. این روایت رو به مضامینی که تقریب کند مطلب را نقل می کنیم تا بعد روشن بشه که نه یک حدیث او بلکه یک قسمت از یک حدیث او برای اصلاح دنیا و آخرت بشر کافیه. دوم فرمود ان خانک احد فلا تخن. اگر کسی با تو خیانت کرد تو حتی به اون خائن خیانت نکن. بعد رسید به سوم. اگر تکذیب شدی تو را به دروغ نسبت دادن در مقابل این تکذیب محزون و غمگین نشو. اگر مدحت کردن برای تو حال فرح پیدا نشه، اصلا درک هر جمله ای بهتاوره. صفات نفسانیه غیر از افعال نفسه. افعال نفس از قول و عمل در اختیار انسانه. بشر در این مدرسه به جایی میرسه که گذشته از افعال صفات تحت اختیار میاد. اینه که اصاره حکمت عملی همه حکماء عالم در یک قطعه بیان او جمعه. اگر مدح شدی خشنود نشو، اگر مذمت شدی جزع نکن.
ترتیب این کلمات از کجا شروع شده به کجا ختم شده، هر یک در چه مقری مستقر شده، این لطائف که نشون میده باقر علوم نبیینه. اول کلمه ای که شروع کرد فرمود اگر به تو ظلم شد ظلم نکن. سر این که این جمله اوله، همین اندازه بسه. فقه حدیث مهمه، درایت حدیث لازمه. افسوس که عمر ما گذشت و در لطائف کلمات این جمع بهره‌ای نبردیم، غوری نکردیم. چرا اول ابتدا کرد به ظلم، بعد چرا دوم شد خیانت؟ هر یک از اینها بحثی داره. ابتداء به ظلم سرش اینه که دعامت الانسان العقل، هر مرکبی و هر معجونی عمودی داره، رکنی داره. انسان معجونیست. انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج، بدن مرکب، مغز و لب و روح هم مرکب، جسمانیات و روحانیات مؤلف. دعامه این معجون و عمود خیمه آدمیت عقل. دعامة الانسان العقل. مثل العقل فی القلب کمثل السراج فی البیت. این چراغ ملکوتی که در روح بشر روشن شده، که بهترین تعبیر ولی خداست که شاهد خلقت. الا آگاه باشید، مثل عقل در قلب مثل چراغ در بیت. نسبت ظلم به عقل
نسبت ظلمات به نور. ظلم ظلمات عقل. در بشری که ظلم پیدا شد نور عقل خاموش. اینه که اول شروع کرد به ظلم. کسی میفهمد صرف این امر را که چرا ابتدا به این کلمه شد که اول حقیقت ظلم رو بشناسه، بعد مبدأ ظلم را، بعد منتهای ظلم را. اون وقت معلوم میشه ابتدا چرا. حقیقت ظلم تعدی از حق. باز حق رو باید شناخت تا تعدی از حق شناخته بشه. یک آیه بس و یک روایت تا ما بفهمیم باقر العلوم کیه. به قرآن رجوع کنید، نحوه بیان خدا را دقت کنید. ولا تحسبن الله. این جمله اونم با نون تأکید ثقیله. گمان نکنی خدا غافل است اما یعمل الظالمون. انما یؤخرهم لیوم تشخص فیه الابصار. این بیان میفهماند ظلم چیه. یؤخرهم لیوم تشخص فیه الابصار. با در خود قرآن بیان شده جای دیگه ان ربک لبالمرصاد. بعد حجت خدا فرمود مرصاد جایی در صراط، از اون نقطه احدی که زیر بار مظلمه ای باشد نمیتواند بگذره. اینه که اول شروع کرد به این کلمه. اما حدیث نحوه خطاب بهتاوره. خطاب آمد یا اخ المرسلین، یا اخ المنذرین انذر قومک. این تعبیر در هیچ روایتی نیست الا اینجا. ای برادر مرسلین، ای برادر منذرین، انذار کن قوم خودت را. پرسید به چه انذار کنم؟ وحی آمد انذار کن
احدی در بیتی از بیوت من قدم نگذاره. که اگر در خانه من آمد به نماز ایستاد. نماز چیه؟ نماز اون حالتیه که وقتی مصلی به نماز میسته رحمت از نقطه قیام او تا آسمان نازل میشه. اما اینجا مسئله اینه، به خانه من قدم اگر گذاشت، به نماز ایستاد، مظلمه ای بر گردن او بود تا وقتی به نماز ایستاده من بر او لعنت میکنم. این حقیقت ظلم. این سر این که اول فرمود ان ظلمت فلا تظلم. اون هم یک وقت کسی ظلم نمیکنه ابتداءً، یک وقت به حدی میرسه که ظلم به او میشه اما به خود ظالم ظلم نمیکنه. این قدس و طهارت در تربیت شدگان اوست. بعد که همه این مطالب رو فرمود، علت آورد. چرا سفارش میکنم که اگر مدحت کردند خوشحال نشو، اگر قدحت کردند و ذمت کردن بدحال نشو. روح باید اونچنان بالا بره زیر دست او که به این حد برسه. بعد خلاصه بیانش اینه، از دو حال خارج نیست. یا اون چه که او تو را به او مذمت کرده در تو هست یا در تو نیست. بین نفی و اثبات که منزله نیست. اگر هست سقوط تو من عین الله، سقوط تو از نظر خدا کجا مقایسه میشه با سقوط پیش چشم خلق خدا؟ اصلا نسبت وجود و عدمه. اگر هست که ساقط شدی به اون غضب که در مقابل اون کلمه حق گفتی کردی، از عین الله، و این مصیبت
قابل قیاس با سقوط پیش خلق نیست. سقوط پیش این مردم چه ارزشی داره؟ نه ثبوتش نه سقوطش. یک چرت میاد، نه من تو رو میشناسم نه تو مرا. پس سقوط پیش من و تو چه مصیبتیه؟ مصیبت اونه که ساقط بشی از عینی که لا تأخذه سنة ولا نوم. اگر باشه چنین، اگر نباشه مذمتت کردن، اون ذم در تو نبود، اجری بردی بدون این که تعب بکشی، بدون زحمت مقام عبادتی و اطاعتی و اجر مطیعین و بندگان خدا یافتی. بعد فرمود جابر، نقطه مهم اینجاست، خوب اینا رو درک کنید. به مردم هم اینجور بیانات اهل بیت را اون چنان که هست برسانید. فرمود ای جابر، ولی ما کسی نیست مگر اون کسی که اگر تمام اهل مصر و بلد جمع بشن، تمام مردم شهر مجتمعاً اتفاق کنن بر خوبی او، ابدا خوشنود نشه و در او تأثیری نکنه. ولی ما اینه، اگر همه اهل مصر هم جمع بشن و بگوین تو بدی، تأثری و غمی پیدا نشه، این تازه ولی اویه. کجا ما با ولایت او، اهل ولایت او اینه. یک نفر یک مدح کنه منبسطی، یک نفر یک قطع کنه منقبضی. به ولایت ما نائل نمیشه اون کسی که غیر از این باشه، مگر اینکه خودش را عرضه کند بر کتاب خدا. بعد چه فرمود؟ فرمود اگر عرضه کرد بر کتاب الله، دید سالک سبیل خداست. این کلمه اول. زاهد در اون چه تزهید شده، راغب در اون چه ترغیب شده. اگر به اینجا رسید اون وقت خوش باش. خوشی اون وقت برای ولی ما.
اهل ولایت او اینان، فاصله ما با اونها چقدره؟ بعد فاصله اونها با مبدأ نور که متصل به نور الانوار چقدره؟ یک حدیث او اینه، اگر همین حدیث عملی بشه بشریت به کجا میرسه؟ مقام آدمیت به چه رفعتی میرسه؟ همچه کسیست که رسول خدا، اون کسی که خدا به او سلام میکنه، 124,000 پیغمبر همه در آرزو هستند که به او سلام کنند، فرمود ای جابر تو باید بمانی تا سلام مرا به باقر علم نبیین برسانی. اصلا حیات جابر به برکت دعای خاتم انبیا مقدمه بود برای ابلاغ این سلام. وقتی به او رسیدی سلام مرا به او برسان. او باقرون، این لقبیست که کسی به او داد که و ما ینطق عن الهوی ان هو الا وحی یوحی. اتفقت الکلمه، اعیان علماء عامه همه ضبط کردن که لقب باقر از رسول خدا برای محمد ابن علی معین شد. بعد خود او باز تفسیر کرد لقب را باقره. چرا؟ چون می شکافد علوم نبیین را. دیگه بحث در این کلمه فوق این وقت